بچه‌ها چطورین؟ بعد از کلی بدبختی تونستم لایو شم. بهم بگین که الان اوکی همه چی، منو میبینین یا نه. ریال رو دوباره صدا کمه؟ خب فکر کنم الان فکر کنم اوکیه. یه بار دیگه میپرسم همه چی بگین اوکیه، صدا اوکیه، تصویر اگه اوکیه تا بریم شروع کنیم. آها اوکی شد. حله. خب اوکی. داشتم چیز درست میکردم. این VPN مشکل داشت، بس نمیشد. بعد داشتم اونو درست میکردم، بعد همزمان رفتم چیز درست کردم، یه ساندویچ پاستا، ولی قبل اینکه چه با خامه و پنیر پیتزا بعد خوشمزه شده بود. اگه خواستین بعدن دستور پختش رو بهتون میدم. مرسی سینا واسه سابسکرایب. خب بازی که میخوایم بازی کنیم، چون من دوست دارم کلا توی استریما چجوری باشه، دوست دارم برم یه بازی رو تجربه بکنم که شاید اسمشو نشنیده باشین و خب خودم هم ممکنه میسش کرده باشم، وقت نکرده باشم بازیش کرده باشم. بعد هفته پیش داشتم کال اف خوارز واسه اولین بار بازی میکردم. بعد خیلی چسبید بهم، واقعا اینقدر چسبید که اصلا میخواستم که با شما تجربهش کنم. واسه همین فقط یه ذره ازش رفتم، گفتم من اینو میخوام استریمش کنم و آره الان اینجام که با هم تجربهش بکنیم. یوتیوب رو فعلا بیشتر دوست دارم استریم کنم، چون هنوز مطمئن نیستم. نه داشتم همزمان VPN رو درست میکردم، بعد توی اون زمان یه غذایی هم درست کردم کامدی. خب من دث رنینگ اتفاقا بازی نکردم و میخوام اونم تجربه کنم. خب بریم توی بازی. صدای اینو اوکیش کنم. صداش بهم بگید. او خودم هم دارم کر میشه. او کم کمتر باید بشه اسم. فکر کنم اینا هنوز باید دستم. آها الان فکر کنم خوب باشه. تصویرم الان واسهتون میارم. میگم یه کوچولو ازش رو بازی کردم. میم ریویو رو هفته آینده میخوام ضبطش کنم. روی نورمال میریم. همچنان صدا زیاده. خب یه لحظه اوکی کنم من اینو بچه‌ها.
بازی انگار نمیاد روی صفحه، دارم سعی میکنم اوکیش کنم. Collected the 10 stars off any crooked lawmen who crossed it. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. سعی میکنم Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. اومد. خب اوکی شد بالاخره بعد از بدبختی زیاد. ببخشید بچه‌ها. خب بریم گیم رو شروع کنیم. خب همه چیش فکر کنم الان کاملا دیگه اوکی باشه. فقط یه لحظه من صدای بازی رو یه کوچولو دیگه کمتر کنم و دیگه شفاقم کاملا با موقع رسید. محمد امیر. Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? داره میگه که نمیشناسم و میگه من سایلس گریوزم. What are you doing here at Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, ببینید it این would be an قسمتش honor if you would allow me to buy you a beer. یکی یه سری کار دارم که از اینجا بگذرونم. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. بعد فهمیدن که یه I آدم bet you got some great خفنیه. stories. A couple. حدس میزنم که یه سری داستان Any خفن of them داری. true? هیچ کدومشون Jack, be واقعیه. nice. A few. What about your That's just shootout true. with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? واقعیه. Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. میگه هر چیزی که دارم توی رمان First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? بیلی دی کیدو right. میشناخته. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for سلام nobody. علی. I heard he سلام collected the 10 معتقد. stars off any crooked lawmen who crossed it. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made به طور کلی یه بانتی هانتر بوده که حالا با بیلی دی کید یه گنگستر اون زمان دوست بوده و حالا یه سری اتفاقا میفته. with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. آره من با But کید before I دوست tell بودم به you خاطر why اینکه I یکی want از that son of a bitch dead, کسی که میخواستن ازش انتقام let me tell بگیرن you با what happened دشمنش that دوست. day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. چون نمیدوه. Funny, haha. No, Steve. The other kind of funny. اینجا الان اسکیلمون میتونیم اوکی کنیم. این میتونی دوتا گان برداری همزمان. این یکی چیه؟ آیرون وقتی که ایم میکنی زمان یه کوچولو تایمش کمتر میشه، یعنی کوتاه‌تر میشه. نسبت به تیرای یکم مقاومتت بیشتره. اینو قرار بود برم سراغش، بعد یکی از دوستان پیشنهاد کرد و منم تصمیم گرفتم برم. او You're her cat. You can stay here and keep an eye on the road. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. خب وقت I had no مبارزه. choice. Who's that? Is he yours? خیلی حال داد. چرا تار Was it میبینم؟ Pat Garrett's posse?
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. ببینیم بچه اینقدر این مبارزه تو این بازی حال میداد که اصلا باورتون نمیشه. اوچ. سلام کاپو. اگه درست اسمتو خونده باشم. اوچ. صدای از این ور میشنوم. آها. چرا اذیت هم داره میکنم؟ شبت بخیر. مرسی که اومدی. یکم که نه گرافیکش بوردرلندیه. یه بیرون. او. میتونید بعضی تیرا رو جا خالی بدید. خوشتمت. اوه لایوه. عینک جالبه به نظرتون؟ حد زدم خوشتون بیاد ازش. ترسناک چرا ولی؟ بله این هفته ویدیو داریم. همه سعی میکنم برسونمش. I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as many. میتونم بکشم؟ آره میتونم بکشم. اسم این گیم کال آف خوارزه. داره از کجا با من تیر میزنه؟ این اکشنش رو سریع یکم چت رو کم میتونم ببینم. ببخشید یه لحظه من چت رو چک کنم. مالتی پلیر رو حقیقتا نمیدونم. یه حالتی که نمو دیدم ولی زیاد دقت نکردم. فکر نکنم داشته باشه. شاید هم داشته باشه. نمیتونم بدونم. اطلاعاتی برای خود. آی دایده. It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house. خیلی بهم وایب رد دد I was میده. inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave, and upstairs I found Billy and Charlie Bolton. About time, به موقع amigo. رسیدی. Grab a gun and get to the window. یه گان بردار و برو سراغ اون یک پنجره. Yeah, sort of. نه بابا این مال راکستار نیست بچه. Dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. سینا کجاست؟ سینا سربازی. البته کنم دیشب نگهبان بود ولی الان احتمالا خونه‌شون باشه. خود یوتیوب زده ردد. ای وای بر من.
که 1 کیلو با هم یکی هم. یعنی چی اینطور؟ وای خیلی حال میده بچه. تو رو خدا بریم بازیش کنیم خودت. من اصلا هدفم این بود که بازیش کنم که شما هم حوض کنیم بریم بازی کنیم. دیابلو 4 رو بازی نکردم. ردد مناطق اول شخص. اوچ. بعد برم به استب. میگه که با اینکه خب ببینم چی نوشتیم. فوتبال ایرانی هم بله میدونم. لایف سیو میشه بچه‌ها، نگران نباشید. حله بریم. اوه مای. Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What the? Insane old man. Jack thinks he's joshing with you. Yeah, he better be. Mr. Graves, please continue. Please, call me Silas, ma'am. Now, where was I? You were heading for the bar. Making my way past a passive وای خیلی خوب بودیم. Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. خب یه دونه دار کار. And just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. خودتون چطورین بچه‌ها؟ مسافرت رفتین یا نشستین توی خونه مثل من؟ امروز رفتم چارسو میخواستم رینگلاید بگیرم ولی خب نداشت. در نتیجه موندم. یعنی رفتم شتفقه نیفتاد. الان کلانتر اومده و میخوان با هم دوئل داشته باشن. مسافرت ولی تو خونه. بچه هیچ وقت نری مسافرت تو خونه بمونی. اینو چون خودم انجام میدم بهتون میگم. You challenged him to a showdown. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. داره میگه توی اون رمانه تو هیچ ترسی نداشتی و توی دوئل خیلی راحت گرفتیش. سیستم دوئلش هم خیلی باحاله. یکم سخته. ممکنه بعید نیست بار اول از دستش بدم. شاید حتی بار دومم از دستش بدم. باید حواسم به دستش باشه که هر وقت خواست بره سمت گانش And that you killed him in a fair fight. Is that what that رایگان penny نیست dreadful says? توی استیم. No, boy. ولی That ain't what I meant when I فوکس said I 94%. met Garrett. 95%. So let me start again. ببینیم. I finally reached those damn stables. مسافرت کجا رفتین ولی؟ وای میدونین آخرین باری که مسافرت رفتم کی بوده؟ خودم هم یادم نمیاد. Stepped inside and last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And گرفتنش. go on. How did it end? And boy, that was just the beginning. من تا همینجا بازی کردم. بعد این دیگه باید ببینیم چه اتفاقی میفته. ولی خب So what happened? Did Garrett arrest you? Yeah, after I came to, the bastard had clocked me with his Colt. گرفتنم. یعنی یارو رو گرفتن. And the kid surrendered? چه اتفاقی واسه When کید he افتاد؟ realized there was تسلیم no getting out of شد. there alive, وقتی که فهمیدی جایی واسه بیرون رفتن از اونجا نیست indeed they did. زندانی کردن Sentenced me to hang right along with the kid. و قرار شد که اعدام شن. پاپی پلی تایم دیر شده دیگه. ما توی بازی مسافرت میریم. واقعا قبول دارم. کرک شدیم احتمالاً. آره به احتمال زیاد.
شیرینی ها رو پیچوندم بچه. من 6 کیلو حلیم It's گرفتم important to know that I was به only علاوه riding with Billy so I could find the bastard I was after. جلاتو. یعنی چی شیرینی نمیدم؟ چرا He بکنم؟ was with John Kinney's gang. And they اولی were سیامو sworn میتونم enemies زیاد. of Billy's regulators. چیکار میکنم؟ خب تعداد تیرا رو زیاد میکنم. Don't stop your play. So soon. باز میشه که این کامبو زمان بیشتری بمونه. بازی مال چه سالیه؟ واقعا یادم نمیاد. 2013 اینا اگه اشتباه نکنم. خب حلیم با نمک 6 کیلو زیاده بابا. تازه اضافه هم اومد. خب رایفل capacity increase. خب اینو زیاد کنیم. A bullet for what he had done to me and mine. Instead, all I got for myself was a goddamn death sentence. کدوم نسخه است؟ Luckily, بالا it was right اولیش. around then that I heard Billy make his move. الان میاد آزادش میکنم. He shot Jim Bell آره and a few شیشکا other شدیم guards as بچه. he made his getaway. بنازم. Later, they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the privy. What the papers didn't say is that Billy helped me escape too. خب بیلیه فرار کرد و به My ما first کمک order of فرار کرد. business was finding a firearm. خب بعد دنبال یه اسلحه بگردیم. کلاه دقیقا اون چیزی نبود که میخواستم ولی خب لایو با ویورا چشم واقعا توی فکرم Luckily, I هست بچه. located فقط باید Deputy ببینم Bob چجوری میتونم Ollinger's منیجش کنم. mean-ass shotgun. شیرینی چی بده؟ اوه مای بابا به شاتگانه. بچه شما چی بازی کردین؟ سوپر هات لایو قبلی یه مشکلی داشت I نشد saw سیف Billy شد ولی through این the سیف window, میشه. and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. باید بریم So به I did. سقفا پشت بوم هستن. The kids escaped raised a huge ruckus. Hell yeah. That scatter gun was like a double-barreled howitzer. It could blow a man clear off his feet. I had to jump from roof to roof like a damn alley cat. I followed the planks where I could, but some of that wood was slippery as hell. The whole town was up in arms. چرا از آسمون Suddenly, من شیرینی نمیدم بچه ها. اسپم شیرینی نکنین ها. همین الان یه تومن شیرینی دادم. کجا باید برم؟ از این رو باید برم. So that bastard you were after, what did he do? دنبال he چی did بودی؟ me and چی my کار family a کرده؟ grievous harm. But یه I knew if I was آسیبی ever به من و going to find خانواده‌ام him, زد. I would need to get my ever-loving ass out of there. چی I شما tried چیزی to be در مورد stealthy مدیریت and مالی sneak my way میدونی؟ past. معلومه که میدونی. اوه موشن سیکنس میگیره. حلیم با نمک. حلیم با نمک بابا. But hell, if they weren't all waiting for me. شاتگان واسه Apparently, مبارزه از someone راه thought دور I خیلی was خوب نیست. چیکار کنم؟ از کجا؟ نه قبلی رو یادم نرفت سیف کنم بچه‌ها. یه مشکلی پیش اومد واسش نتونستم سیفش کنم. اوه مای Me and the kid shared a certain similarity in color. I was just glad I نه had باز Deputy عجب Bob's سگجونی mean-ass هستی. بمیر بابا. اوکی اینو میتونم بردارم. بچه نظرتون در مورد بازی چیه تا اینجای کار؟ خوب بوده؟ من که دارم عشق So میکنم much و lead was whizzing by واقعا my داره حال head. میده. It was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. I knew I needed to find a horse. Though I never did have a great fondness for those four-legged grasses. Smelly, sweaty, ungrateful beasts. We cried
Rising too high, that's the way. تک سروه. خب الان شیرینی چی میخواین؟ بعد چینی به مناسبت چی داری؟ من خودم نمیدونم. بعد از اینجا برم؟ این چیه؟ از اینجا برم بالا. نگفتین نظرتون در برده بازی چیه؟ کجا باید برم؟ از اینجا میشه رفت؟ نه احتمال زیاد نه. گیر کردم. عالیه. اینجا اومدم. نه اینجا اومدم. میتونم کیو بزنم ببینم. Show me the way boy. خب به نظرم یه خیلی بازی اکشن خیلی خوبی داره. چه فولم چه بدی میخوره. While you were busy getting shot at. Gone. And that's when it occurred to me why Billy set me free. Boy. So I could be a hapless decoy Boy. while he snuck out of town. خب یکم آره یاد فیلم کاوبویی میفته آدم واقعا. No one would put a price on my head. Because everybody in Lincoln would be dead. No. Because they all thought I was Billy. And all that blame would fall on him. Meanwhile, Actually, طولانی نمیتونم کامنت بخونم. He was عجب already سگ being نیست so بمید. pissed, but he was doubly pissed that I stole his mean-ass shotgun. Anyway, it was me or them, and the only way forward led me straight to perdition. But the cards were dealt, and I had no choice but to play them. صدای مرغ یا آدمی که صدای مرغ در میاره؟ What the؟ من میترسم برم جلو. توی تویچ مرسی علی واسه دونیت. علی یکی از قدیمی ترین دوستای منه. افلکسی حتما تویچشو فالو کنین. بازیش حرف نداره. خب بذار برم شیرین چو گفتیم. یه دقیقه داریم یه جای اون که بخرم صدا گذاری گیم آره خیلی خوبه. یه دست امانگاس چشم امانگاس میریم داره کنم. نه بیرون از دستتون بچه همین کم مونده بود که چتم منو بودی کن از خدا خیلی دورم. ببین طول سگ بازی سبک رانندگی نه حسنم سر میره ببخشید سلیقه منه مشکل از منه. اذیت میکنی یکم چقدر دورن نمیتونم درست بزنمشون. راکستار و اکتیویژن شاید
یا اول پس من یاد لوکی خوششانس هم میافتم حتی بچه ها. ردد دو آنلاین نه دیگه خیلی مرده با این بازی. Finally, I found what I was looking بچه for. The stables on the edge of town. I guess Billy saved your ass, taking out Bob Ollinger the way he did. Billy didn't kill Bob. Well, sure he did. He dispatched him right after he shot Deputy Bell. No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. Hello, Bob, I said. I think you better let me go. And he says, I don't think so, boy. Not with my shotgun. ساعتهای زیاد پشت مانیتور نشستم منو به فنا داده بچه. کمر و گردن واسم نمونده. He intended to kill me and I knew I had no choice but to defend myself. یا اول بس خیلی صحنه حساسیه. When you hear the heartbeat you can draw your gun first but this will be known as it. ولی همیشه که از آرزوم بود که توی قبل ورشی به دنیا بیام بچه. Lincoln got a mite depopulated that day. Pat Garrett gunned down Billy 3 months later. So his escape was all for naught anyway. روز سنگینی بود. So where'd you من روز go after تعطیل Lincoln? ندارم. بلند. Mexico. مثلا یعنی روزای Till I تعطیلم ترجیح realized میدم nobody was looking for me. I ended up taking a job at the Rurales. The Mexican Rurales? I was hired to help them track down the cowboys. The most vicious outlaw gang in Cochise County? Curly Bill Brocious? Johnny Ringo? Led by old man Clanton himself. They must have paid you a pretty penny to take them hombres on. Not really. But truth be told, I had my own reasons for going after those boys. خب الان باید دنبال یه گنگ دیگه بریم. کوالیتی استریم So خوبه. was the مرسی bastard you were میکا. after now riding with the cowboys? Roscoe, اونی که دنبالش Bob بودی Bryant با was his کبویا name. سواری But میکرد. no, this time it was a different bastard I was این after. یه آدم دیگه است. The aforementioned Mr. Ringo. Mr. Ringo. I came upon them robbing a stagecoach, which داشتن wasn't یه surprising being they were such جایی murderous thieves استیج and رو bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there! فیلم وسترن همین اواخر Moments later, the attackers were dead. And I Ay, checked nasa the stagecoach to see how many pinjara. passengers were still breathing. واکابوند چیه؟ مرسی سامان سلام چطوری؟ دونیت توی دیسکریپشن هست بچه ها. میو ریویو هفته دیگه ضبطش میکنم. لینک دونیت رینیت برای چیه داخلی هست. من باید با این چیکار کنم الان؟ None. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often did. بهمون They would appear in great numbers from above, Oh, rain دوستایی down lead on نکنم. their helpless enemies' heads. They could use of the high ground, whatever else they had. بچه هدشات ها رو حال میکنی؟ Always appeared out of nowhere, الان میمیرم الان. and there never seemed to be an end to them. وای وای Hold on. Were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys? سرخپوستا چرا به Did I حمله say they کردن؟ were Apaches? من I said گفتم Clanton's سرخپوستا cowboys بودن. attacked me Apache style. I was in a pitched battle, but I was holding my سرخپوستا own حالا against بهش an حمله کرد. overwhelming خودش force. داستان خودش رو تغییر
but I just اینقدر kept shooting بد at anything I نشده could see up in those. با اینکه مثل قبل زیاد بازی نمیتونم بکنم. I didn't see Ringo. I knew he was with the Cowboys. He and Roscoe Bob یک done me دلم a واسه کدوم بازی تنگ شده وای. دلم واسه بتلفیلد 1 تمام شده مثل سگ. But to get to Ringo, I knew I'd have to find my way past these other assholes first. Unfortunately, I was running out of ammo. Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men. I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up. حالا همین وسط نیستم میکنم. Finally, they managed to corner me. Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty small. چه خبره؟ خب من الان چه غلطی بکنم؟ کمک! Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament. چون خودش داستانو میگه یه سری یه چیزای عجیب و غریبم ظاهر میشه توی داستان. داستان این بازی خیلی قویه. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die. نمیدونی تشخیص بدی I کدومو just kept running like داره there was لاف no میزنه tomorrow. کدومو واقعا میگه. Because there چرا فکر میکردم که میتونم دنبال این گنگ برم؟ چطور شما I به just من kept شنیدید؟ running, not knowing where the انقدر hell این I was اواخر going. شیرینی شنیدم حالم از این کلمه به هم میخوره. شیرینی. And that's when something حلقی miraculous میدم. happened. Like manna from heaven, I What found the? the desiccated remains of what looked like an Apache warrior. The old weapon next to him supplied me with some much needed یهو ammunition. از فضا اومد پایین. بازی That Masterson عالیه. once told me it was more important to be lucky سینا than مگه good, اومده؟ and he would know. من پیام سینا رو ندیدم. And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. چهار؟ That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence. It was time to turn the tables. گفته بود با جی. آها اوکی. Time for the hunter to become the hunter. Time. All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them. That's right, خب Jay. من این لحظه چت رو بخونم. من چرا پیام سینانه؟ سلام سینا چطوری؟ من چرا الان پیام تو دیدم؟ خب اتفی دیگر اون رسیم تخفیف خورده بازم دلاره. خب باید برم اوکراینش کنم. سینا سربازی چطوره؟ من چند وقت دارم استریم میکنم راستی؟ سینا خب سربازه یه سری روزان سربازی هست ولی خب دیگه نگهبان نیست شب. بله لایو رو سیو میکنم بچه‌ها. I was کرک بتلفیلد 1 آنلاین میخوام بازی کنم بچه‌ها. boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat. My fury knew no bounds. Can't outrun a bull. اوکراین جواب توی استیم آره بچه‌ها قیمتاش خیلی به صرفه تره. وای یه جاییم وای میشناسم برای این بهتون معرفی میکنم. It was finally time for that old man to pay for his sins. وقت انتقام. یا خدا باسه mean as hell. I yelled out at the top of my lungs, Clanton, یا coming for you! A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest.
Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him خب to باید اینجوری یواش بریم. چقدر جالب، از سرعت اکشن کم میکنه و به این استلف اضافه میکنه. واقعا تنوع گیم پلی رو میبینیم. خب کاپهد برای شما استریم اوکیه الان، چون برای خودم لود نمیشه. شد. طرفدار کدوم تیم ایرانه؟ من پرسپولیسی ام. شما پرسپولیسی یا استقلالی؟ پشت این اوکی. خب ظاهرا کاکتوس جواب نیست. یا ابوالفضل آروم بگیر پیر سگ. نمیشه. سلام بیگسی، چطوری؟ من چجوری اینجا رو رد کنم؟ خب وای. آها من برم ابیلیتی ها رو ببینم چیا داره. رینجر این باعث با این کار ایمت قوی تر میشه. آره کل خانواده من پرسپولیسی هن. منم دیگه چاره‌ای نداشتم جز اینکه پرسپولیسی شم. اوی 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 اوی. ترکیب ردد و کال آف بدترین گیم تاریخ. اینو میگی؟ چجوری دلت میاد؟ Most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me. مرسی مانی واسه دونیت. من لازم دونیت ها رو بخونم. رزیدنت ایول یا دلستافاس؟ 100% دلستافاس. من رزیدنت ایول رو خیلی دوست دارم. تقریبا همه‌شون هم بازی کردم، ولی دلستافاس کلا یه لول دیگه است واسم. و مرسی از اشیا واسه دونیت، خیلی لطف کردی. اوه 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 اوه. بمیر. آره بودو بودو بودو. وای وای وای. خب یکم آروم بگیریم. اسم گیمش کال آف خوارزه. الان میخوایی چیکار کنی ها؟ خب نه مثل اینکه میتونه برگرده. چیز خاصی از دست ندادی حسان. میخواد الان انتقامشو. بمیر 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 بمیر. چرا سلام TPDWSM، چطوری؟ آقا Took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps. And that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the Old K Corral. اینم تموم شد. 58 تا انیمی پشتم. اکیرسی 76. بد نیست. Award of Choice. جایزه هدشات گرفتم. بین فیلم های وسترن یادم رفته اصلا. این چند تاش رو میگین؟ چرا هیچی یادم نمیاد. سلام پیتر، چطوری؟ رپ چی گوش میکنم؟ من کندریک لامار، امینم، این دوتا بیشتر. کندریک لامار رو خیلی دوست دارم. سایبرپانک خیلی دلم میخواد بازیش کنم. خیلی ها. A few weeks after that dust up at the OK Corral, I was still after Johnny Ringo.
اینجا چرا I من had tracked him and the شبیه cowboys to their دیزگان hideout at a میندازه. sawmill, and they were loaded for bear. دیزگان رو بازی کردیم؟ من دیزگان رو پلات کردم، اینقدر دوستش داشتم به پلی استیشن. چه دوران خوبی بودم. من 20 دلار دادم دیزگان گرفتم، 20 دلار هم دادم رزیدنت ایول 2 ریمیک گرفتم. So, what exactly did Johnny Ringo do to piss you off? 4-5 سال Well, him پیش. and that other bastard. Roscoe Bob Bryant? Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why. But first I need to tell you about the cowboys' new boss, Curly Bill Brocious. خب در مورد رئیس جدید صحبت Get می‌کنیم. ready, boys. خب Mine. کم زیادی رفتم توی دلشون. Okay, corral. The Clantons wanted me dead. So they murdered Morgan Earp and grievously wounded his older brother. اوه Virgil. آفرین جنگو یکی از فیلم‌های مورد علاقه منه. جنگو رو به شدت دوست دارم. بین فیلم‌های مورد علاقه من یه دونه جنگوه، یه دونه گرند بوداپست هتل، یکی کیلینگ آف سیکرد دیر و یکم ارایوال. آها و چیز 12 انگری من. اترباکس هم میتونین فالو کنین، لینکش رو گذاشتم توی اینستا و تلگرام. رفتم میخواد این گیم رو بگیریم؟ بگیر حتما. نشدم کرکش رو میتونی ببینی چون بازی قدیمیه، 100% کرک شده. اون چیه؟ ها کالکتیبله، خیلی مهمه. اوکی. There were killers around every corner, all wearing red bandanas. خب نمره متای دیز 70 باشه. من به نمره IMDb هم اهمیت نمیدم. But I wasn't about to بعضی let وقتا Ringo فیلمایی که walk away شیشن unscathed. خیلی فیلمای خوبی هم واقعا. و نمره متا هم حقیقتا نه. Infernally fast. نه بچه‌ها. من بازی دوست داشتم که نمره متاشون پایین بود. Certainly not Wyatt Earp. برای شما اینطوری That نبوده آیا؟ man was all hat and no cap. It wasn't much of a match for him. But Doc Holliday might. حال کرد. Nothing to do with it. He was just being loyal to a friend. فیلمای سوپر هیرویی رو دوست ندارم حقیقتا. بتمن‌های نولا رو دوست داشتم. Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws. شروع کردم مارول هم دیدن ها. بعد تا مارول کولد وار دیدم. Sir, I have a question. What's that, Dwight? After old man Clinton died, Cold why War didn't نبود، his یه چیز son دیگه. take over the cowboys? Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot. چی داشتم میگفتم؟ یادم نمیاد. فیلمای سوپر هیرویی بعد دیگه دنبال نکردم. مثلا جاستیس لیگ هم ندیدم، اونجرز اند گیم هم ندیدم. ببخشید معذرت Where میخوام was اگه Taking down the دوستش داری. entire cowboy gang single-handed. آره Indeed I was, Jack. داشتی همه اعضای گنگ رو میکشتی. من اوش Though it wasn't easy as those boys had good cover. کشتی. بیرون نایس. خب یه از من چت ها رو بخونم. بود بد آگلی آره باید ببینم. خب حسین در مورد پلاس ظرفیتی پرسیدی، گفتم پلاس قانونی بگیر، خیلی امن‌تره و هیچ مشکلی هم واسه ایجاد نمی‌کنه. من دارم سعی میکنم هر هفته استریم بذارم آخر هفته. پس آره میبینیم همون. این دوتا نمیرن.
اینو یه ریلود کنم. روزگاری در غرب. نه ندیدم. من ممکنه یه سری فیلمای خیلی خفن باشه که مثلا من ندیدم، سرش هم خیلی خوش خوردم. مثلا دوزان دریای کارائیب همین 2 هفته پیش تا 3 دیدم، قبل اون ندیده بودم. یه پیرون دادش. وای یو چرا اینا بد شد. آها خب یه کاری میکنی. وای ها take that. There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind. سوساید اسکواد هنوز نرفتم سراغش. Quite an impressive operation. That was truly. Consider your picture painted. What happened next? Well, finally the bastards that were still alive made a last stand. خب الان دیگه فقط یه سری افراد باقی موندن که باید کشتشن. باید کجا بریم؟ واقعا موقع اصلا پورتی عمل میده. به شدت بازی خوش ساختیه. شاید داره منو دور خودم میچرخونن. نه دور خودم. از صحنه‌اش ببینیم دیگه. قراره پدرم در بیاد. Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after. خدا به خیر کنه بچه‌ها. دوباره بعد برم. Curly Billy. Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature. نمیره اینایی که باسن یکم گیر میگیرن. They just wanted me out in the open. داداش اوکی. بمیر سگ. Rocious gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be found. I knew you didn't kill Ringo, because he was found dead in a different location altogether. To this day, his killer is still unknown. Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon. گفت رینگو رو تو نکشتی. ولی رینگو کی بود؟ داشت متوجهم. ردد 2 یا جی تی ای دی؟ ردد 2. واین اوه شت. What? Let's go for it. It's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him. دوئل واقعا استرس میده. اکشنش واقعا بعضی وقتا نفس آدمو میگیره. بزن بگیر. تا اینجا بازی کنیم بعدش دیگه بریم خونه. Incredible, sir. I always thought that Doc. چقدر سخت شد. آره باید موسو هی تکون بدم.
یا اول بس بایی وای خیلی سخت شده چرا اینقدر That's incredible, جا sir. خالی باید بدم I always thought that Doc Holliday was the one that killed him. نه این دفعه میتونم فکر نکنم بشه جا خالی داد بشه شاید بشه نمیشه دود ادمین داره شخص That's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the سر one that درد killed him. گرفتم انقدر این دیالوگو گفت بزن راهنماییاتون نشد اینا چون جواب نمیده دوتا با هم مردی That's You got incredible, this, you sir. got this. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him. اینو حس کردم دیگه. That's incredible, sir. I thought that Dr. Holiday was the one who killed him. یا اول فاز Sorry I had to ruin the legend for you, boy. But the legend ain't always true. Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo. سلام مبین چطوری؟ خیلی خوش اومدی بسیم و میخواستم بعد این تمام کنم و چون تازه رسید دلم نمیاد یکم دیگه بازی میکنیم I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill and realized there was real money to be made. بانتی خوبی ازشون That's why I گرفته بود went از after Henry کشتنشون Plummer. واسه همین رفت دنبال هنری پلومر هنری لوله کش Now, wasn't he the sheriff Game who playش تا الان augmented his تکراری نشده income by واسه من. shaking down minor? I did, son. Indeed I did. حامدین ممنونم ازت که اومدی خیلی خوش گذشت مراقب خودت باش I knew I needed resources if I was going to track down Roscoe Bob Bryant. And hunting Plummer looked like a good way to get rich quick. واقعا انگار دارم آرزومو زندگی میکنم چون توی As the غرب local وحشیه vigilantes exposed him as the leader of the bandits and put a generous price on his head. جدی بشینین فیلم چی ببینیم Plummer rallied his gang to plunder one last This is gold cool. mine before making their escape. And that's where I thought I'd find him. It makes me nervous standing so close من to all these goddamn. قراره هر هفته پنجشنبه ها لایو کنم احتمالاً 10 شب No one has the cojones to come after us. هلو Father pointed out to me more than once. God made men. هیچ رو حال میکنی؟ Samuel and Colt made Oh, them shit. equal. از اون موردایی بود که نمیمردا I knew that dynamite wasn't mine, so I decided خب the polite نیومد thing دارم would be to میمیرم از return it. خواب مسی که اومدی بگسی کلی مراقبت کن نظرت راجع به It گفتم was the biggest gold rush since Sutter's Mill in 48. What? Unfortunately, prospectors weren't the only ones drawn to those آی riches. آی آی This is our gold. There were thieves, killers, robbing دمار Charlie Crow, the blacksmith, باز دیدم میکشم حتما James, who worked in the stable, اگه اسکایم بود تا الان کشته Jeremiah بودنم Harper, the butcher's اگه son. میکشم Ordinary citizens who lived a double life.
stealing and thieving and murdering your neighbor. بازی کرک هست. آره من دارم رو استیم بازیش میکنم. Of course, the rest were veterans of the Civil War. چقدر Stone cold killers کشتن trained با on the این bloody fields of Shiloh. رایفل حال میده. رایفل فور لایف. Palmer had a lot of men on his payroll. A hell of a lot. That son of a bitch pretended to protect the public with one hand while stealing them blind with the other. He set up a defensive perimeter which I had no idea how to breach. Dangerous, desperate. بعد گیم برم جاست شات. I was برم. outnumbered and in way over my head. چشم. But I was too damn اگه شما stubborn and بگیم میرم. stupid to realize it. I thought I was some kind of hero. یه لحظه. مرسی میلان که اومدی. شبت بخیر. I finally ساعت made it چنده؟ past and headed on to meet 12 my نیمه. destiny. جاست شات رو But بکنم؟ first, نمیشه I had دیگه. something I needed to figure out. یا الان برم جاست شات بعد برم. بعدش ایول ویست. آره وستم باید برم. چطوری محمد خوبی؟ Made sense. چرا یه اصلا کجا بود پیدا شدیم؟ It was the quickest way in, باشه. but that also made it more پس dangerous. بریم. جاست شات بچه. خب اینو من اوکی کنم. اینم بزنم فور. وای خیلی حال داد. نه من خودم واقعا عاشق این بازی شدم و گان پلیش واقعا داره بهم میچسبه. بعد اصلا سر همین رایفل دلم واسه بتلفیلد 1 تنگ شده. من کلا هر چند وقت یه بارم البته دلم واسه بتلفیلد 1 تنگ میشه. چقدر قیافم خسته است. نت من که اوکیه بچه‌ها. شما بگین که کیفیت استریم چجوریه. حتما دفعه بعد میکشم آقای مهدی. هر دفعه بعد که موقع دیدم چشم. مرسی محمد. اتاقم مرسی خیلی لطف داری. توی دیسکورد بچه اگه منشنم هر چند وقت یه بار میام سر بزنم ولی آخه چجوری ایگنور کردم وقتی اصلا نیومدم. مرسی جی تی اس قربونت. فیلم فریگای نه فریگای رو هنوز ندیدم. قربونت گوست گیمینگ. انرژی مثبت از شما میگیرم من. قربونت محمد. فیبر نوریه. آره فیبر نوریه. آدم هر وقت به قبلش نام کنه اینجوریه که چقدر کرینج بودم. برم ایونت رو میگین. ایونت دیسکورد ببینم واقعا ایگنور نکنم. اولا که پیاما زیاد بود. بعد کلا هم ببینیم کلا انتخاب بنر بین اون گزینا سخته. من حقیقتا خودم نمیخوام تو این شرایط قرار بگیرم ولی خب چیزی بود که پیش اومد. اگه من بود که واقعا همتون به خاطر زحمتی که کشیدین باید بنر انتخاب میشدین. فیلم وسترن آره شنیدم چند تا مثلا بوچ کسیدی رو خیلی دلم اند ساندنس کید رو خیلی دلم میخواد ببینم. نیومدن اون نیومدنه ببین داستان داشت به خاطر اینکه اینجوری شد که من رفتم دکتر. بعد موقعی که سوار ماشین که من میشم حالت تهوع و معده درد میگیرم. وای خیلی بده. بهش میگن موشن سیکنس. بعد واقعا حال آدم بد میشه. من نمیدونم چجوری میخوام مسافرت برم مثلا وقتی که نمیتونم سوار ماشین شم. بعد خلاصه من یه قرص ماشین گرفتم که این حالت واسم پیش نیاد. بعد این به شدت خواب آور بود به طوری که من حتی موقعی داشتم برمیگشتم توی ماشینم خوابم برده بود. من هیچ وقت توی اسنپ نمیخوابم به خاطر اینکه سیف نیست ولی بیهوش شده بودم حتی اونجا. بعد رسیدم خونه خواستم یکم استراحت کنم بعد دیدم خیلی دیر شد و واقعا شرمنده‌ام به خاطر اون اتفاق. سولز 1 و 6 سولز 1 و برنامه دارم حتما. بازی کال آف خوارز بود.
سریال جدید چی دیدم؟ دارم سوپرانوز الان میبینم. ساینفلدم دیدم. قبل اون چی رو تموم کردم؟ همینه. جنگو رو دیدم، یکی از فیلم‌های مورد علاقمه. موشن شیک و مجلسی. بعد آره سر زندگی پرسیده بودی زندگی توی 22 سالگی چجوریه. وای اینطوریه که دیگه واقعا انگار بزرگسالی، دیگه رسما میشه گفت چقدر مهم بده، دیگه میشه گفت هیچ اثری باقی نمونده از بچگی، از لحاظ بیرونی. از درون شاید هنوز باشه و خواهد موند، ولی از بیرون خیلی مسئولیت مالی زیاد میشه، باید روی پای خودت وایسی کاملا، باید بعد مثلا یه سری موقعیت‌های مختلف پیش میاد که قبلا واسه پیش نیومده بود، موقعیت‌های بزرگسالانه، مثلا اینکه باید توی لحظه تصمیم بگیری، دیگه نباید رو در وایسی داشته باشی با مردم خجالتی اصلا نباید باشی. من هنوز یکی از چیزایی که به نظرم باید تا 22 سالگی کاملا از بین بره خجالتی بودنه، چون خیلی ببین صفت کیوتیه ولی به ضررت میشه اگه بذاری که کنترلت کنه. سرور دیسکورد آره حتما همه سعیمو میکنم. نه حالت تباطؤی ماشین به خاطر اطرود کننش هم نیست، یعنی کلا به خاطر حرکتشه. رفتم خوندم در موردش، به خاطر اینکه ظاهرا اون مایه گوش میانی هی تلاطم پیدا میکنه، بعد همچین حالتی بهت دست میده. اون پشت بچه اینجا رو ببینین، این سب کنین دستمو دارم چون این ماسک استاد یادم رفت اسم چی بود، شخصیت افریکوس چه اسمش یادم رفته. وای چرا اسمشو تو رو خدا بچه اسمشو بهم بگین. The Boys فصل اول رو دیدم، بقیهش رو وقت نکردم ببینم، کلا زیاد فیلم بین نیستم. 18 سالگی واقعا سن بدیه. 18 سالگی تازه ورودت به دنیای بزرگسالیه و قضیه دانشگاه هست، قضیه جدایی از خانواده هست، هزار تا بدبختی مختلف دیگه. 19 سالگی تازه یکم اوج میگیره، 20 سالگی یکم درد زیادی میکشین، 21 سالگی 20 سالگی خیلی سن بدی بود واسه من، خیلی بد بود، واقعا بد بود. اه اه ولی 21 سالگی از اون طرف هی بهتر و بهتر شد. 22 هم تا الان که جالب بوده. این 8 سالم نبود بچه‌ها. جین ساکای مرسی. از معدود سریالایی که دیدم. والورانت یا سی اس شاید در آینده رفتم. بازی جدید کوجیما دث استرندینگ 2 یا اون یکی او دی دی یا او سی دی یادم رفت. خیلی من یه مدت حافظم خیلی خوب شده بود ولی این اواخر دوباره بد شده و من متوجه شدم که حافظه خیلی ربط داره با استرس و درگیری ذهنی. یعنی شما هر چقدر که درگیری ذهنی و استرس بیشتری داشته باشین حافظتون خرابتر میشه، آرامش بیشتری داشته باشین حافظتون بهتره. I'm Batman. خواسته بودین که صدای بتمن رو تقلید کنم. اسم شیرینی رو نیارین بچه، باتون قهر میکنم میرم. ایپکس هنوز میری؟ نه ولی خیلی دلم تنگ شده واسش. اتفاقا امروز داشتم بهش فکر میکنم که دوباره نصبش کنم. بعد 22 سالگی شیرینی بدم؟ چجوری شیرینی بدم؟ ابراهیم کی؟ آره اختلال روانی. چرا نگم حافظم کمه؟ خب آدم حافظش ممکنه کم شه دیگه.
شیرینی من داشتم شیرینی رو میگفتم. بین بازی بتمن آرکام نایت رو اصلا بیشتر دوست دارم و خب یه چیزی هم گال بود. می‌خواستم پلاتش هم بکنم که معماهای ریدلر اعصابمو خورد کرد و اتفاقا از همونجا بود که دیگه کلا پلات کردن بازی رو متوقف کردم. خب این جمله بتمن رو بگم. I'm vengeance. I'm the night. Batman. همینجا من سیما میبندم میذارم با این سم شبتون سم میشه. بچه فردای خیلی خوبی داشته باشین، بشین واسه هفتهتون برنامه ریزی کنین و امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. آره قضیه شیرینی منو پیر کرد. تا کی لایو؟ همین الان لایو. خوبه شبتون عالی شد. شبتون بخیر بچه‌ها. خدافظ. و اینکه خیلی دوستتون دارم.